سلام دوستان و همراهان عزیز. توی این پست آموزشی میخوایم با هم این کلاه هودی زیبا و خوشگل رو آموزش ببینیم. همینطور که میبینید بافت ساده و پترن شیک و قشنگی داره. پشت کلاه هم برخلاف کلاه هودی های دیگه حالت تیزی رو نداره. ما برای حاشیه کلاه یعنی لبه کلاه هم یک بافت زیبای قلاب بافی رو استفاده کردیم که قطعاً زیبایی کار رو دوچندان میکنه. کلی نکته در مورد قلاب بافی من بهتون آموزش دادم. کافیه که با من همراه باشین، آموزش رو نگاه کنید و بتونید این کلاه هودی خوشگل و زیبا رو برای خودتون یا عزیزانتون ببافید و باهاش کسب درآمد هم بکنید. برای بافت این کلاه هودی زیبا من از کاموای کارتوپو بیبی وان استفاده میکنم و قلاب شماره 2.5. نحوه اندازه‌گیری رو بهتون بگم بعد آموزش رو شروع کنیم. ببینید این کلاه هودی اول قسمت یقه بافته میشه، بعد قسمت کلاه بافته میشه. این قسمت یقه رو شما میتونید به چند روش اندازه بزنید. اگر دوست داشته باشید که کامل بینی و این قسمت ها رو پوشش بده، پس از این قسمت باید متر رو بذارید و اندازه بزنید. ببینید از این قسمت ما متر رو قرار میدیم و اندازه میزنیم برای اون شخصی که شما میخواین این کار رو ببافید. الان نگاه کنید از قسمت بینی ما اندازه بزنیم تا قسمت گردن، یک مقدار پایینتر از قسمت گردن، حدود 18 سانت هست این اندازه. اگر دوست داشته باشید که از قسمت فقط قسمت گردن رو پوشش بده، خب همین قسمت رو فقط اندازه میزنید، تقریبا 9 سانت. این میشه روش اندازه گیری. حالا اگر بلندتر هم ببافید میتونید مثل یقه اسکی کار رو برگردونید و تا زیر گردن قرار بگیره و استفاده کنید. پس به این روشی که گفتم شما اندازه میزنید. حالا این ممکن هست شما برای اون شخصی که میخواین ببافین باید به این دو روش اندازه بزنید. این کار رو من میخوام از قسمت بینی شروع کنم. پس از اون قسمتی که گفتم یعنی از قسمت بینی تا گردن رو اندازه میزنم و دقیق به همون اندازه من زنجیره میزنم. بعد از اینکه به اندازه مورد نظر زنجیره زدین، یک زنجیره اضافه تر بزنید و شروع کنید روی زنجیره ها رو بافت پای کوتاه انجام بدید. من یک زنجیره اضافه رو هم زدم و روی زنجیره ها بافت پای کوتاه می بافم. به این صورت زنجیره ها رو بشمارین، چون شما بافت رو به صورت رفت و برگشت باید ببافین و توی هر رج باید به اندازه زنجیره های شروع کار بافت پای کوتاه داشته باشین. خب روی زنجیره ها رو ما بافت میزنیم. خب رج اول رو ما کامل کردیم، یعنی روی زنجیره ها بافت پای کوتاه بافتیم. بافت به صورت رفت و برگشت است. برای برگشت روی بافت یک زنجیره بزنید، کار رو به این صورت بچرخونید. حالا این رشته نخایی که به سمت بیرون کار هست ما اینا رو به صورت بافت پای کوتاه میبافیم. دقت کنید این رشته نخها رو میگیریم و به صورت بافت پای کوتاه میبافیم به این صورت. برای بافت من 45 زنجیره شده و من توی هر رنج باید این 45 زنجیره رو داشته باشم. زمانی که ما بافت رو به صورت شیاری میبافیم، یعنی این یه رشته نخ رو میگیریم، یه خط بافتی روی بافت اصلیمون میافته. این چند رنج که بافته بشه مدل خودش رو کاملا نشون میده و یک بافت حالت کشسانی داره. خب به انتهای رج که رسیدین دقت کنید حتما آخرین پایه رو ببافید. آخرین پایه این زیر قرار میگیره، حتما این رو ببافید که کارتون صاف در بیاد. این رج که کامل شد یه زنجیره میزنید، کار رو میچرخونید و دوباره شروع میکنید از روی اولین پایه، یعنی اینجا این رشته نخ رو میگیرین و بافت پایه کوتاه رو میبافین. این قسمت به همین صورت بافته میشه، رفت و برگشت به صورت شیاری، یعنی این رشته نخ رو میگیریم و میبافیم. این رو شما باید به اندازه‌ای که به راحتی از دور سر رد بشه ببافین.
اگر بخواین آزادتر بشه میتونین بیشتر ببافین. اگر بخواین این قسمت کاملا کیپ صورتتون قرار بگیره باید به اندازه دور سر ببافین. خب من این قسمت رو میبافم، بعد باید به هم این قسمت رو وصلش کنیم. خب دوستان عزیز دقت کنید، من این قسمت رو بافتم به صورت رفت و برگشت، پای کوتاه و شیاری. ببینید بافت ما یه حالت کشسانی داره و نکته‌ای که مهمه گفتم این قسمت رو باید به اندازه دور سر ببافین، طوری باشه که به راحتی از روی سر عبور کنه. و حالا اگر برای خودتون میبافین میتونید روی سر اندازه بزنید، دور سر رو از قسمت بالاتر از ابرو اندازه بزنید با متر. برای هر شخص دیگه هم که میخواین ببافین باید به این روش اندازه بزنید. بعد از اینکه این قسمت اندازه شد باید دو طرف بافت رو به هم وصل کنیم و قسمت بالای کلاه رو ببافیم. دقت کنید این قسمت نباید تنگ باشه، چون ما قسمت بالای کلاه رو هم میخوایم از اینجا پایه بگیریم و ببافیم. بعد قسمت بالای کلاه کوچیک میشه و خب کلاهتون قشنگ در نمیاد. اگر هم بخوایم خیلی از این قسمت ها پایه بگیریم بافت زیاد جالب نمیشه، اون ظرافت رو نداره. خب بعد از اینکه به اندازه مورد نظر بافتین، دو طرف بافت رو به این حالت روی هم قرار میدین. ببینید میایین از سمت روبرو اولین پایه رو میگیرین به این صورت. حالا نخ رو از داخل این پایه و داخل نخی که روی قلاب هست این رو عبور بدین. دقت کنید باید یک رشته نخ رو از این طرف بگیریم، مثل زمانی که بافت رو میبافتیم و به صورت شیاری میبافتیم. وصل کردن هم به این صورته. این یه رشته نخ رو باید بگیرین و از قسمت روبرو با پایه بست به هم اتصال بدین. دوستانی که دستشون سفت هست در حین بافت برای اتصال سایز قلابشون رو تغییر بدن، یه سایز بزرگتر بردارن که چون با بافت پایه بست ما داریم این قسمت رو اتصال میدیم کارتون جمع نشه. پس اینم یک نکته دیگه ای هست که رعایت کنید که در نهایت هم بافت تمیز و یک دستی داشته باشیم. ببینید این دو طرف پایه ها رو با هم بگیرین و به هم دیگه به این صورت وصل کنید. خب عزیزان ببینید این قسمت رو ما با هم وصل کردیم. حالا قسمت کلاه رو باید شروع کنیم. دوستانی که میخوان قسمت کلاه بازتر باشه بهتره که این قسمت رو یک مقدار بیشتر ببافن. هرچی این قسمت بیشتر بافته بشه کلاه گشادتر میشه، هرچی تنگتر بافته بشه یعنی اندازه سر بافته بشه کلاه هم تنگتر میشه، اندازه سر میشه و کیپتر میشه. خب قسمت رو ما وصل کردیم، از اینجا بوده. این رو میاریم کنار کارمون، پایه هامون رو میشماریم. از همینجا من شروع به شمردن میکنم. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 و 25 تا پایه من دارم. یعنی بافتایی که به صورت شیاری هست 25 تا پایه شده. از این 25 تا پایه من میام تقسیم بندی میکنم. 12 تا برای سمت راست، 12 تا برای سمت چپ. 2 4 6 8 10 12. پایه 13 هم اینجا میشه. قلابم رو از همینجا وارد بافت میکنم. حالا اگر شما پایه هاتون فرد نبود یعنی طوری نبود که بتونید تقسیم بندی کنید، بهتره که اندازه بزنید. باید با متر اندازه بزنید و وسط کار رو مشخص کنید. قلاب رو به این صورت میاریم داخل بافت و نخ رو هم میاریم داخل بافت. برای شروع کار 3 زنجیره 1 2 3 میام یک خونه جلوتر یک پایه بلند، دوباره یک مقدار میام جلوتر یک پایه بلند. یعنی ما از این قسمت یقه داریم دونه میگیریم و به صورت بافت پایه بلند میبافیم. دقت کنید شما پایه ها رو باید طوری در بیارین که نه خیلی فاصله پایه ها زیاد بشه که کارتون جمع بشه، یا اینکه فاصلش خیلی کم بشه. کم بشه کار جمع میشه مشخصه. یا اگر فاصله ها رو یعنی پایه ها رو زیاد بزنید که خیلی کنار هم بزنید یا داخل یک پایه رو 2 بار بافت بزنید بافتتون گشاد میشه. پس روی هر پایه یه دونه نخ میکشین به سمت بالا و به صورت بافت پایه بلند میبافین به این صورت. خب من اینجاها رو میبافم تا این قسمت.
خب من تا این قسمت بافتم. بافت ما به صورت رفت و برگشت هست. حالا ما از این طرف باید کار رو ببافیم. خب 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. کار رو به این صورت میچرخونیم. ببینید این 3 زنجیره مربوط به این پایه هست، یعنی دیگه اینجا ما بافت نمیزنیم. میام از روی پایه بعدی این رشته نخ بیرونی رو میگیریم و به صورت بافت پایه متوسط میبافیم. یعنی نخ میکشیم. حالا 3 رشته نخ روی قلاب یکی میشن. دوباره 1 نخ روی قلاب میندازیم. میام روی پایه بعدی، نخی که به سمت بیرون بافت هست، نخ لپ بیرونی هست، این رو میگیریم. حالا 3 رشته نخ به صورت همزمان یکی میشن. دوباره 1 نخ روی قلاب، این رشته نخ بیرونی، 3 رشته نخ به صورت همزمان یکی میشن. پس بافت ما میشه بافت پایه متوسط به صورت شیاری، یعنی یه رشته نخ بیرونی و بافته میشه. خب این رو ما به این صورت میبافیم تا این قسمت. من الان رسیدم به انتهای رج. آخرین پایه‌ای که بافته میشه 3 زنجیره‌ای هستش که ما از این قسمت پایه گرفتیم و بافتیم. میایم روی زنجیره سوم، از اینجا پایه رو میگیریم و میبافیم. برای رج بعد دوباره 3 تا زنجیره بزنید، یعنی شروع کار رو شما با 3 زنجیره شروع کنید، ولی بافت پایه متوسط هست. مثل رج قبل این 3 زنجیره مربوط به این پایه هست. پس میایم از روی پایه بعدی، نگاه کنید مشخصه پایه دومی ما اینجا هست، رشته نخ بیرونی رو میگیریم و دوباره به صورت بافت پایه متوسط قسمت رو میبافیم. روی هر پایه یه دونه. دقت کنید که حتما به این صورت ببافید که اگر اشتباها روی یک پایه رو 2 بار بافت بزنید قطعا بافتتون گشاد میشه. ما پایه ها رو روی یعنی پایه هایی که الان داریم میبافیم رو روی پایه های رج قبل و به صورت شیاری بافت میزنیم. به این صورت میشه بافت ما. این رج رو هم کاملش میکنیم. خب این رج رو هم من کامل کردم، رسیدم به انتهای رج. آخرین پایه ببینید این 3 زنجیره هست. اگر نمیتونید روی 3 زنجیره رو بافت بزنید، میتونید ما بین 3 زنجیره و پایه، یعنی این وسط رو ببافین به صورت بافت پایه متوسط. برای رج بعد دوباره 3 زنجیره. ببینید دوستان اگر نختون ضخیم هست 2 تا زنجیره بزنید. من نخم چون تقریبا نازکه 3 تا زنجیره میزنم. دوباره ببینید این 3 زنجیره مربوط به این پایه است، مشخصه. پایه‌ای که الان باید روش ببافم این هست و رشته نخ بیرونی رو میگیرم به صورت بافت پایه متوسط میبافم. بافت کلاه هم به همین صورت رفت و برگشت پایه متوسط و به صورت شیاری. وقتی میگیم شیاری یعنی این رشته نخ بیرونی رو بافت میزنیم. این رو تا بلندای مورد نظرتون میبافین. برای خانوم ها از 30 تا 33 سانت میشه بافت، برای آقایون 35. برای بچه ها هم دیگه بستگی به سن بچه ها داره چون متغیر هست، یعنی باید طوری بشه که بلندای سر رو پوشش بده این قسمت از کلاه. ببینید بافت ما به این صورت میشه. این رج رو هم کامل میکنید تا این قسمت. اگر تونستید روی 3 زنجیره که رسیده روی زنجیره سوم رو بافت بزنید، اگر نه ما بینش مثل اینجا که الان آموزش دادم. دوباره با توجه به ضخامت نختون 2 الی 3 تا زنجیره بزنید، کار رو بچرخونید و به صورت بافت پایه متوسط و شیاری کار رو ادامه بدید. ببینید عزیزان من قسمت کلاه رو بافتم. بافت من اندازه 30 سانت شده. الان قسمت بالای کلاه رو ما باید جمع کنیم. اینجا هم قسمت یقه بوده که خب به سمت بالا برمیگرده به این حالت. حالا این قسمت رو میتونید تا بزنید یا به این حالت استفاده کنید. برای وصل کردن قسمت بالای کار شما بعد از اینکه به اندازه مورد نظرتون بافتین، اگر دوست دارین که کلاه یک مقدار آزادتر باشه تا 33 سانت جا داره که ببافین. اگر میخواین کیپ سر باشه همین اندازه که من بافتم کافیه.
ما برای وصل کردن این قسمت بالا از سوزن استفاده میکنیم، یعنی با قلاب وصل نمیکنیم، قسمت رو با سوزن وصل میکنیم و این قسمت گوشه رو حالت اوریب میدوزیم که بافت ما حالت گوشه داری به خودش نگیره. توی پستی که من کلاهودی رو آموزش داده بودم، یک مدل دیگه آموزش داده بودم، قسمتش یه حالت تیزی داشت. برخی از دوستان گفتن که ما دوست نداریم به این حالت بشه، مثل کلاه شنا قرمزی میشه. حالا توی این پست میخوام بهتون روش آموزش بدم که این قسمت تیزی نداشته باشه. خب آخرین رج رو که بافتین، نخ رو قیچی میکنید، یک مقدار بلندتر قیچی کنید و از همین نخ برای دوختن استفاده کنید. اینجا نخ رو اول از داخل بافت آزاد کنید که بافت شکافته نشه. بعد این رو داخل سوزن پلاستیکی یا سوزن گلدوزی که خب جلوش تیز نیست و بافت رو خراب نمیکنه، از این سوزن برای دوختن ما کمک میگیریم. ببینید اینجا که ما نخ رو قطع کردیم، میایم دقیق از قسمت رو به رو که 3 تا زنجیره داریم، داخل زنجیره سوم به این صورت بافتمون رو به هم دیگه وصل میکنیم. خب حالا ما میخوایم گفتیم قسمت گوشه دار نشه، پس باید کلاه رو پشت رو کنیم و وصل کنیم که خب من فراموش کردم اینجا بهتون بگم. کلاه رو به این صورت پشت رو کنید، به این حالت به هم وصل کنید. خب من دوباره سوزن رو داخل نخ میکشم، میام اینجا از این طرف هم 3 زنجیره داشتیم دیگه، به این 3 زنجیره وصل میکنم که دو طرف بافتم به هم دیگه وصل بشه. دقت کنید ما میایم یک پایه از این طرف بافتمون میگیریم، خب دقیق از قسمت رو به رو، اینجا هم 2 رشته نخ داریم، رشته نخی که به سمت داخل هست رو میگیریم، دوباره یه رشته نخ از این طرف بافت، یه رشته نخ دقیق از سمت رو به رو و اینجا رو به هم وصل میکنیم. خب این قسمت ها رو وصل میکنیم تا برسیم به قسمت گوشه کار که بهتون بگم باید به چه صورتی وصلش کنید. ببینید از سمت بیرون به این حالت میشه، به این صورت میشه. ببینید من قسمت ها رو وصل کردم، رسیدم به این قسمت گوشه کار. یه چند تا پایه باقی مونده که مثلا این قسمت کامل بشه. الان 1 2 3 4 5 6 پایه مونده که این قسمت کامل بشه. دیگه اینجاها رو من وصل نمی‌کنم. اینجا رو میام به حالت کج وصل می‌کنم، یعنی به این صورت وصل می‌کنم که این قسمت دیگه تیز نباشه. ببینید به این صورت سوزن رو وارد بافت کنین، این سوزن من قسمت انتهاش یک مقدار بزرگه و از داخل بافت به سختی رد میشه، ولی خب سوزن گلدوزی خیلی راحت تر هست. دقت کنید که در یک خط باشه. ببینید حالا از سمت این طرف کلاه که برعکسش کنیم، میبینید دیگه این قسمت تیز نیست، یه حالت کج و عروبی داره و خب قطعا روی سر به این حالت قشنگ‌تره. حالا این قسمتی هم که ما اضافه داریم سمت داخل کلاه هست، مشکلی نداره، زمانی هم که میپوشیم اصلا مشخص نمیشه. خب این هم قسمت بالای کلاه که به این صورت ما وصلش کردیم. اینجا هم خط وصل ما هست که چون با سوزن وصل کردیم اصلا مشخص نمیشه و این تمیزی کار ما میشه. خب حالا برای بافت این قسمت دقت کنید ما از این رجی که نخ رو آورده بودیم توی بافت و یک رج بافت پای بلند زدیم، بعد شروع کردیم بافت پای متوسط رو به صورت شیاری بافتیم. کاری به این رج ما نداریم، میایم از اینجا بافت حالت شیاری داره مشخصه، قلاب رو وارد بافت میکنیم و نخمون رو هم میاریم داخل بافت و از دور تا دور بافتمون بافت پای کوتاه میگیریم و میبافیم به این صورت. دقت کنید که فاصله پایه ها خیلی کم نباشه که خب باعث میشه کارتون جمع بشه، یا اگر فاصله ها زیاد باشه یا مثلا داخل یک پایه رو 2 بار بافت بزنید باعث میشه که بافتتون چین بخوره، گشاد بشه. پس به این صورت از دور تا دور بافت ما پایه میگیریم.
الان پایه‌هایی که من گرفتم رو نگاه کنید، می‌بینید صاف و یک دست هست. از این قسمت ها کامل پایه میگیریم. اینجا که خط وصلمون بوده از اینجا هم پایه‌مون رو میگیریم و میریم سراغ این طرف. اینجا رو هم پایه میگیریم تا این قسمت. نگاه کنید ما از اینجا پایه بلند داریم، کاری به این نداریم. از اینجا که بافت شیاری میبینیم تا این قسمت رو ما بافت پایه کوتاه میبافیم. خب بعد از اینکه از دور تا دور بافت پایه کوتاه گرفتیم و بافتیم، اینجا نختون رو قیچی کنیم. دوباره کار رو از این طرف شروع میکنیم، یعنی از همین جایی که ما بافت پایه کوتاه رو شروع کرده بودیم. قلاب رو وارد اولین پایه میکنیم. نخ رو میاریم داخل بافت و با 4 زنجیره بافت رو شروع میکنیم. 1 2 3 4. از قسمت پایین دقت کنید ما از اینجا کار رو وصل کردیم. از قسمت پایین یعنی این پایه رو رها میکنیم، روش بافت نمیزنیم، میایم روی پایه بعدی 2 تا پایه بلند کنار هم میبافیم. 1 و 2. 1 زنجیره میزنیم. دوباره از قسمت پایین این پایه رو رها میکنیم، این پایه رو ما بافتیم، پایه بعدیش رو رها میکنیم، میایم روی پایه بعدی. دقت کنید قلاب باید زیر 2 تا گندمی بره و یه دونه پایه بلند میبافیم. دوباره 1 زنجیره از قسمت پایین این خونه رو رها میکنیم، میایم روی خونه بعدی 2 تا پایه بلند کنار هم میبافیم. 1 و 2. ببینید بافت ما یکی در میون، یه پایه بلند، یه پایه جفت، یه پایه بلند، یه پایه جفت. برای شروع کار ما 4 تا زنجیره زدیم که 3 تا زنجیره اول معادل با یک پایه بلند هست، زنجیره چهارم حد فاصل پایه بلند با پایه جفت هست. به این صورت ما رج رو کامل میکنیم. دور تا دور بافت رو ما به این صورت میبافیم تا این قسمت. بعد اینجا دوباره باید نخ رو قیچی کنیم و از اینجا مدل رو شروع کنیم. خب من یه رج رو کامل کردم. آخرین پایه هم مثل شروع کار باید یه دونه پایه بلند داشته باشین. اینجا نخ رو قیچی کنین، نخ رو آزاد کنید که بافت شکافته نشه. دوباره از این طرف ما بافت رو شروع میکنیم. ببینید برای شروع کار ما 4 زنجیره داشتیم که 3 تا زنجیره حکم یک پایه رو برای ما داشته. میایم دقت کنید روی زنجیره سوم 1 2 3 قلاب رو وارد بافت میکنیم و یک پایه همینجا میبافیم. یک پایه میبافیم که نخ سفت بشه. ما پایه بعدیمون جفت هست. میایم دور پایه اول رو 4 الی 5 تا پایه بلند میبافیم با توجه به ضخامت نخ. این نخی که آوردین توی بافت این رو هم از سمت پشت کار با پایه ها نگه دارین و ببافینش. پس شروع به بافت پایه بلند میکنیم. 1 2. ببینید دور پایه رو من دارم بافت پایه بلند میبافم. 3 و این هم 4. حالا با توجه به ضخامت نختون گفتم 4 الی 5 تا پایه بلند ببافید. 1 زنجیره بزنید، شروع کنید دور پایه دوم رو هم پایه بلند ببافید. از همین قسمت بالا شروع به بافت کنید. 1 2 3 4. اگر 4 تایی بافتین همه رو باید 4 تایی ببافین، اگر 5 تایی بافتین همه رو باید 5 تایی ببافین. ببینید بافت ما به این صورت میشه. حالا میایم به پایه بلند بعدی. از این قسمت بالای پایه با پایه بست اتصال میزنیم. میرسیم به پایه های جفت که باید دور پایه ها رو پایه بلند ببافیم. 4 تا پایه بلند دور پایه اول. 1 2 3 و 4. 1 زنجیره دوباره دور پایه دوم از همین قسمت بالا بافت پایه بلند رو میبافیم. 1 2 3 و این هم 4.
حالا بافت رو به پایه بلند تکی که داریم از این قسمت بالا با پایه بست، دقت کنید با پایه بست اتصال بدین به این صورت. ببینید بافت به این حالت در میاد. دور تا دور بافت رو ما به این صورت میبافیم. آخرین پایه هم که از اینجا داریم، اینجا پایه های جفت داریم که دورش رو پایه بلند میبافیم 4 تا، یک زنجیره 4 تا پایه بلند دور این و در نهایت هم به آخرین پایه بلندی که از اینجا داریم با پایه بست اتصال میدیم که این رج هم کامل بشه. ببینید عزیزان، من رج اول رو کامل کردم، یعنی از بافت مدل هم که گفتم دیگه به این صورت میشه. اینجا نخ رو قطع کردم، دوباره از اینجا میخوام کار رو شروع کنم. این سلیقه شما اگر دوست داشته باشید میتونید کلا همین یک ردیف گل رو برای گل هودیتون استفاده کنید یا میتونید تعدادش رو بیشتر کنید. حالا اگر بخواید بیشتر بافت بزنید، دقت کنید ما اینجا کار رو میایم از وسط این دوتا، یعنی از اینجا گلاب رو وارد بافت میکنیم، نخمون رو هم میاریم توی بافت، مثل رج اول که 4 تا زنجیره زدیم اینجا هم 4 تا زنجیره میزنیم، 2 3 و 4. خب حالا میایم ما بین این دوتا گل این وسط پایه جفتمون رو میبافیم، 1 و 2 تا پایه بلند کنار هم، یک زنجیره پایه تک وسط این گل بافته میشه، پایه جفت ما بینش، یک زنجیره ما بین این دوتا گل، یعنی اینجا پایه های جفتمون رو ما میبافیم 1 و 2. باید به این صورت ببافیم. بعد زمانی که میخوایم دوباره این مدل رو تکرار کنیم، مدل نگاه کنید وقتی بافته بشه ما بین این دوتا بافته میشه و بافتمون به این ترتیب قشنگتر و زیباتر میشه. خب پس این رج رو هم کامل کنید تا اینجا، بعد نخ رو کات کنید و دوباره تکرار همین رج هست که حالا باز براتون توضیح میدم. خب این رج که کامل شد، نخ رو قیچی میکنید و از اینجا باز کار رو شروع میکنید. روی زنجیره سوم گلاب رو وارد بافت کنید، نخ رو بیارین داخل بافت، یک پایه اینجا ببافید که نخ فیکس بشه. مثل رج قبل دور پایه اول 4 تا پایه بلند، 1 2 3 و 4، یک زنجیره و دور پایه دوم هم 4 تا پایه بلند، 1 2 3 و 4. روی پایه بلند یه دونه پایه بست. دوباره به این قسمت از بافت میرسید که این بافت رو تکرار میکنید. اگر نختون ضخیم هست، اگر بخواید 4 تا پایه ببافین شاید این قسمت ها خیلی پرچین بشه، میتونید 3 تا پایه ببافید. اگر نختون نازکه مثل اکریل تاب، بهتره که 4 تا رو بکنید 5 تا. خودتون یکی دو تا گل رو ببافین متوجه میشین که به چه صورتی هست. ببینید الان این رج دوم مدل رو که ما شروع کردیم ما بین دو تا گل رج اول قرار گرفته و این باعث زیباتر شدن کارمون میشه. این رج رو هم به این ترتیب میبافیم تا اینجا. دوباره اگر خواستین کار رو ادامه بدین، نگاه کنید بیاریم بافت رو از این قسمت وسط شروع کنید. اینجا باید 3 تا زنجیره بزنید که میشه یک پایه بلند، اینجا پایه جفت که زمانی که بافت رو به این صورت میبافیم ما بین ما بین گل‌های رج قبلتون قرار بگیره. به این ترتیب این کار رو میبافین. حالا تا اندازه‌ای که مد نظرتون هست میتونید این بافت رو ببافین. به نظر من در حد 2 رج کافیه. حالا این دیگه سلیقه‌ای، اگر دوست داشته باشین میتونید بیشتر هم ببافین. دوستانی که اگر یک رج این مدل رو میبافن میتونن دور تا دور بافت رو حالا با یه رنگ دیگه‌ای که به رنگ اصلی بخوره بافت پای کوتاه ببافن که کارشون زیباتر بشه. البته این سلیقه‌ای، اگر دوست داشته باشین میتونید به این صورت ببافین. ببینید من 2 تا گل رو بافتم که بهتون نشون بدم، اگر دوست داشته باشین میتونید این کار رو انجام بدین. ببینید اگر هم بخوایم بافت بزنید از این قسمت که ما روی پایه بلند تا 4 تا پایه می‌بافتیم، 1 2 3 4، اولین پایه من اینجا هست، قلابم رو وارد بافت میکنم و نخ رو میارم داخل بافت، شروع به زدن پایه کوتاه میکنم.
به این صورت روی هر پایه یه دونه. یک، این نخ شروع کار رو هم بیارین توی بافت و ببافین. 2، این 3 و این هم 4. ما بعد از 4 تا پایه بلند یه دونه زنجیره داشتیم. این زنجیره هم یه دونه پایه کوتاه میبافیم. دوباره 4 تا پایه بلند داشتیم که روی هر کدوم یکی یه دونه بافت پایه کوتاه. 2، 3 و 4. بعد به پایه بلند پایه بست میزدیم. روی اون رو دیگه بافت نمیزنیم. میایم روی گل بعدی. دوباره 4 تا پایه داشتیم دیگه. 1، 2، 3، 4. روی هر کدوم یه دونه زنجیره. روی اون هم یه دونه پایه کوتاه. دوباره 4 تا پایه بلند که روی هر کدوم بافت پایه کوتاه میزنیم. بافتم به این صورت میشه. حالا اگر دوست داشته باشین میتونید برای قشنگتر شدن کارتون هم این بافت رو اضافه کنید. خب این هم از آموزش این کلاه هودی خوشگلمون. امیدوارم که ببافین و لذت ببرید. پست رو لایک کنید، با دوستانتون به اشتراک بذارید و کانال رو برای دیدن آموزش‌های بیشتر سابسکرایب کنید. و اگر انتقادی، پیشنهادی یا آموزش خاصی مد نظرتون هست توی کامنت ها بهم بگید.